50 تومنش کنم. ایمن سادیزی و ترجیح ناظره بفرمایید. صبور بشید. بفرمایید. برنج ایرانی ناظره بفرمایید. طالب صد کاملا 100 تومانی 200 تومانی شد 100 بعد امروز 100. اگه نشه بعد گوشی بگیری دیگه. این ستکار نه یه کمکی واقعا. چای داغ و خوشمزه. گوشت تازه گل پایگان در حضور تو چرخ میشه دارای سالن بچه جنگه گل کباب بفرمایید گوشت تازه گل پایگان در حضور
بدم حلال بود بفهمد کافه خانوادگی دیگه اینا رو من